تاریخ و ساعت کاری افراد پروژه بر طول وظیفه تاثیر میذاره. شما میتونید 7 روز هفته روزی 20 ساعت کار ایجاد بکنید برای افراد پروژهتون، ولی خب میدونید که بعد از مدت اینا کم میارن. پس مجبورید توی نرم افزار تقویمی رو تعریف بکنید که ساعت‌ها و روزهای کاری و روزهای غیر کاری توش مشخص شده باشه. بعد از اینکه این تقویم رو تعریف کردین، در قسمت آپشن یا گزینه‌ها باید تعریف بکنید که چطور مدت زمان یا دیوریشن تبدیل بشه به ساعت‌های کاری واقعی. در اونجا تعریف می‌کنیم که ساعت‌های کاری معمول ما توی روز، هفته یا ماه به چه شکل خواهد بود. برای ایجاد یا ویرایش تقویم باید به سربرگ پراجکت بریم و توی قسمت Change Working Time کلیک بکنیم. پنجره Change Working Time باز میشه. این پنجره‌ای که توی این ویدیو می‌خوایم کلیتش رو برای شما توضیح بدیم. در قسمت اون بالا که نوشته فور کلندر، یک تقویم به صورت پیش‌فرض تعریف شده که در مقابل اون توی پرانتز نوشته پراجکت کلندر. پراجکت کلندر یعنی اینکه این تقویم پیش‌فرض پروژه هست و پروژه شما فعلا داره از این تقویم استفاده میکنه. در صورتی که بخواید این تقویم رو ویرایش بکنید یا تقویم جدید استفاده کنید، بعداً باید تعریف بکنید که پروژه شما از اون تقویم استفاده بکنه که در ویدیوهای بعدی در مورد تقویم پروژه صحبت خواهیم کرد. پس تقویم مجموعی از روزها یا ساعت‌های کاری و غیر کاری رو تشکیل میده. در اینجا شما میتونید ساعت‌های رسمی کاریتون، تعطیلات رسمی کشور یا تعطیلات سازمانیتون رو تعریف بکنید. امکان این وجود داره که تقویم‌های دیگر رو برای شرایط خاص تعریف بکنید. مثلا موقعی که می‌خواید یه وظیفه ساعت 9 شب تا 4 صبح انجام بشه، در اینجا باید شما از تقویم متفاوتی استفاده بکنید. برای تعریف تقویم جدید روی گزینه Create New Calendar کلیک می‌کنیم. این پنجره باز میشه. در اینجا شما اسمی رو برای تقویمتون تعریف میکنید. مثلا من اینجا می‌نویسم تقویم شرکت. در این قسمت می‌بینید که دو گزینه وجود داره. Create New Base Calendar که یک تقویم مبنا رو از اول با همه تعاریفش ایجاد بکنید، یا اینکه یک کپی از تقویم‌های موجود داشته باشید. در این حالت شما فقط کافیه که یکی از تقویم‌هایی که به کار شما بیشتر نزدیکه رو انتخاب بکنید، کپیش رو کمی اصلاح بکنید تا اون تقویم مورد نظر شما بشه. به صورت پیش‌فرض تقویم استاندارد انتخاب شده. دو تقویم دیگه هم توی نرم افزار هست که ما الان همون استاندارد استفاده می‌کنیم فعلا. روی اوکی کلیک می‌کنیم. خب همونطور که می‌بینید در این قسمت تقویم شرکت که نام تقویم ماست انتخاب شده. در این پنجره که اینجا وجود داره شما میتونید روزهای هفته رو ببینید. روز شنبه، یک شنبه، دوشنبه تا جمعه. روزهای تعطیل روزهایی که خاکستری هستن و روزهایی که سفید هستن روزهای کاری هستن. در این لژند که این بغل هست شما میتونید مشاهده بکنید سفید ورکینگ، قسمت خاکستری نان ورکینگ و چیزهای دیگه هم هست که در آخرین ویدیو میتونید ببینید که همه این شکل‌ها رو ما ایجاد کردیم. در این قسمت پایین دو تا سربرگ یا تب داریم. Exceptions و Work Weeks. در Work Weeks ما نامی رو برای روزهای ساعت‌های کاری که هفته به هفته انجام میدیم رو دنبال می‌کنیم. در قسمت Work Weeks شما میتونید تعریف بکنید که به صورت هفته به هفته ما چه روزهای کاری داریم. در اینجا میتونید روزهای کاری و غیر کاری و ساعت‌هاشون رو مشخص بکنید. مثلا میتونید تعریف بکنید که ما در این بازه زمانی در این 2 هفته 8 ساعت کار می‌کنیم، 2 هفته آتی 2 ساعت کار می‌کنیم در روز، یا به همین شکل. پس میتونیم ورک ویک ها یا هفته های کاری متفاوتی رو در اینجا تعریف کنیم. تعدادشون بسیار زیاد هست. اینجا امکان تعریف کردن تعداد زیادی از اونها وجود داره. به صورت پیش‌فرض یکی از این گزینه‌ها وجود داره. نکته که وجود داره اینه که در قسمت ورک ویک شما نمیتونید تاریخ شروع و پایانی ایجاد بکنید که اورلپ داشته باشه. مثلا من یک ورک ویک دیگه درست بکنم که تاریخ شروع پایان این با بالاییش اورلپ داشته باشه. در این حالت نرم افزار به شما اخطار خواهد داد. شما نمیتونید حتی یک دونه ورک ویک رو برای چند بازه زمانی درست بکنید. همونطور که میبینید برای هر گزینه شما یک شروع و یک پایان دارید. پس نمیتونید چند بازه زمانی ایجاد بکنید. برای چند بازه باید چند تا ورک ویک مجزا درست بکنید. خب برای اینکه ببینید تعریف این چیه، روی دیفالت کلیک میکنیم و گزینه دیتیلز رو میزنیم. پنجره دیتیلز فور دیفالت که همون پیش‌فرض این پایین است انتخاب میشه. همونطور که روزهای هفته اینجا وجود داره و شما در سمت راست میتونید تعریف بکنید که هر کدوم از روزها چه وضعیتی دارن. این چون تقویم شرکت‌هایی هست که مثلا اروپایی یا آمریکایی هستن، قاعدتاً روزهای یک شنبه و شنبه تعطیل هستن. بقیه روزها به صورت روزهای کاری تعریف شده که در این پایین میتونید ببینید 8 تا 12 و 1 تا 5 روزهای کاری هستن. در صورتی که بخوایم این تنظیمات رو تغییر بدیم، به سادگی میتونیم گزینه set days to this specific working time رو انتخاب بکنیم. در این حالت شما تاریخ‌ها رو خودتون مشخص می‌کنید. برای تغییر اونها من روز پنجشنبه و جمعه رو میخوام تعطیل اعلام کنم. پس این دو تا گزینه رو انتخاب میکنم.
روی گزینه set days to non-working time کلیک میکنم. الان این 2 روز روزهای تعطیل اعلام شدن و بقیه روزها رو هم به همین شکل انتخاب میکنم و ساعت‌های کاری رو براشون تعریف میکنم. یک شنبه رو میگیرم، دکمه چپ موس رو نگه میدارم تا چهارشنبه. میتونید کنترل رو نگه داریم و گزینه‌های دیگر رو هم انتخاب بکنید. در اینجا گزینه set day رو انتخاب میکنم. ساعت‌ها رو میخوام خودم تعریف بکنم. در قسمت from می‌نویسم 8. در قسمت to می‌نویسم 12. خود نرس‌ها متوجه میشه منظور از 8 ساعت 8 صبح و 12 این 12 ظهر. برای ادامه فرض کنید 1 ساعت استراحت، از ساعت 1 دوباره کار شروع میشه تا ساعت 5. همونطور که می‌بینید نرس‌ها خودش تشخیص میده چون ساعت‌هایی که اوورلپ داشته باشن نمیتونه ایجاد کنه. منظور از یک بعد از ظهر هست، نه 1 صبح، و 5 بعد از ظهر. 1 تا 5 4 ساعت، 8 تا 12 هم 4 ساعت. پس همونطور که می‌بینید ما 8 ساعت کاری در روز رو برای این روزها تعریف کردیم. خب دکمه اوکی رو کلیک می‌کنم. همونطور که می‌بینید این پنجره هم تغییر کرد. روزهای پنجشنبه و جمعه به صورت خاکستری تعطیل در اومد و بقیه روزها کاری هستن. روی هر کدوم از روزها که کلیک بکنید در این سمت راست میتونید ساعت‌های کاری رو ببینید. مثلا 8 تا 12 و 1 تا 5 همون تعریفی که برای تقویم شرکت ما داشتیم. در صورتی که بخواید یک ورک ویک یا یک بازه زمانی جدید ایجاد بکنید که ساعت‌های کاریتون متفاوته، در این قسمت میتونید رو تعریف بکنید. مثلا من میخوام توی 2 هفته ما ساعت‌های کاری بیشتری داشته باشیم. برای این کار روی این قسمت خالی کلیک میکنم و یک نام تایپ میکنم، مثلا ساعت‌های کاری بیشتر. و در قسمت استارت و فینیش میتونم تعریف کنم که این بازه توی چه حالتی خواهد بود. حالت دیفالت همونطور که میبینید استارت و فینیشش NA یا not applicants، یعنی که گزینه‌ای برای اون تعریف نشده. یعنی هر بازه زمانی، هر روزی که توی بازه‌های زیر مجموعه این وجود نداشته باشه، از حالت پیش‌فرض استفاده خواهد کرد. خب من شروع رو برای ساعت‌های کاری بیشتر فرض کنید از 10 قرار میدم تا آخر 2 هفته بعدش که 23 میشه. روی این کلیک میکنم و دیتیلز. اینجا میخوام بگم که روزهای شنبه، یک شنبه، دوشنبه، سه شنبه و چهارشنبه ساعت کاری ما بیشتر هست. گزینه set days رو انتخاب میکنم و به جای 5 7 رو میزنم. خب در صورتی که خود نرس‌ها تشخیص نداد 7 رو تایپ میکنیم. می‌نویسیم 7 PM. خب الان می‌بینید الان 8 صبح تا 12 و 1 ظهر تا 7 ساعت کاری بیشتری رو برای این بازه در نظر گرفتیم. دکمه اوکی رو من میزنم. همونطور که می‌بینید این بازه رنگش عوض شده. یعنی این روزهای زرد رنگ ببینید توی لجند نان دیفالت ورک ویکس هستن، یعنی هفته‌های کاری که از حالت پیش‌فرض استفاده نمی‌کنن. روی هر کدوم که من وایسم میتونم ببینم ساعت کاریش متفاوته. خب در قسمت اکسپشن یا استثناءات شما به صورت پیش‌فرض و اغلب از روزها و ساعت‌های غیرکاری استفاده می‌کنید. مثلا یه روزی هست که شرکت شما تعطیل به خاطر تعطیل ملی یا کشوری یا یه تعطیلی داخل سازمانی. مثلا فرض کنید تعطیلات نوروز. در اینجا میتونید این رو اینجا تعریف بکنید. بذارید یک مثال رو ما اینجا تعریف بکنیم. تعطیلات نوروز. تاریخ شروع و پایان اون رو میتونید از اینجا تعریف بکنید. برای مثال من میذارم این رو 1 مارس تا فرض کنید 5 مارس، چون من یادم نمیاد که تقویم میلادی با شمسی چطور رو هم مپ میشن. این 1 تا 5 رو به صورت مثال و تستی وارد میکنیم. خب تعطیلات نوروز توی این همونطور که میبینید در این قسمت این 5 روز به رنگ سبز در اومدن، یعنی روزهای استثنایی هستن. روزهای استثنایی لزوما روزهای تعطیل نیستن. شما میتونید فرض کنید یک جلسه سازمانی که چند ماه یه بار برگزار میشه و تناوب داره اجرا شدنش توی اینجا تعریف بکنید. بذارید یک مثال از اون رو داشته باشیم. مثلا جلسه کل شرکت. یه جلسه‌ای هست می‌خوایم 3 ماه یک بار برگزار بشه. خب روی این کلیک می‌کنیم و دکمه دیتیلز رو می‌زنیم. پنجره‌ای باز میشه به اسم دیتیلز فور جلسه کل شرکت که در اینجا به صورت پیش‌فرض نان ورکینگ انتخاب شده. چون نرس‌ها این پیش‌فرض رو در نظر می‌گیره که روزهای اکسپشن یا استثنایی روزهای تعطیل هستن. در صورتی که بخواید روزها رو کاری اعلام بکنید میتونید اینجا این گزینه رو انتخاب بکنید و ساعت‌ها رو تو این جدول تعریف بکنید. ما جلسه کل شرکت رو یک روز تعطیل می‌دونیم که کاری توش انجام نمیشه، به خاطر همین نان ورکینگ درست هست. ولی می‌خوایم جلسه فرض کنید هر 3 ماه یک بار برگزار بشه. اینجا همونطور که می‌بینید ریکارنس پترن یا الگوی تکرار شوندگی این زمان
قابل تعریف هستش. به صورت روزانه، هفتگی، ماهانه و حتی سالانه میتونید تعریف بکنید. من حالت مانسلی رو انتخاب میکنم. فرض کنید اولین شنبه هر 3 ماه یک بار. شما میتونید روز خاصی رو از ماه یا یک روزی که به یک هفته خاص ربط داره انتخاب بکنید. همونطور که می‌بینید اینجا این قضیه تعریف شده. یک تاریخ شروعی براش در نظر میگیریم، مثلا 17 و اینجا میتونیم بگیم چند بار اتفاق این بیفته تا این زمان تموم بشه. فرض کنید من عدد 8 رو در نظر میگیرم. 8 به این معنی است که من برای 2 سال این جلسه رو برنامه‌ریزی کردم. هر 3 ماه یک بار 8 بار، یعنی 2 سال و 8 جلسه برگزار خواهد شد. خب در صورتی که شما از تقویم‌های شمسی که تو بازار هست استفاده می‌کنید، از قسمت ریکارنس پترن استفاده نکنید، چون ممکنه به خاطر اینکه این تاریخ‌های شمسی و میلادی یک روز چپ و راست میشه، جلو عقب میشه، شما روزهای برگزاری جلساتون فرض کنید بیفته جمعه یا یه روز بیفته یک شنبه. این تغییر به خاطر اینه که تقویم‌های شمسی و میلادی هر چند سال یک بار یک روز جابجا میشن. پس در صورتی که از تاریخ شمسی استفاده میکنید، کلا قسمت ریکارنس رو استفاده نکنید، چون رفتار نامناسب و نارسا میبینید. دکمه اوکی رو کلیک میکنیم. همونطور که میبینید این برگزاری از اینجا تا اینجا تو این بازه زمانی ایجاد شده. خب همونطور که گفتیم ما از کلندر در حالتی استفاده میکنیم که فرد یا گروه خاصی میخوایم تعطیلات یا ساعت‌های کاریشون به صورت خاص تعریف بشه، یا حتی میتونیم این رو برای زمانبندی یک وظیفه خاص در نظر بگیریم. فرض کنید وظیفه‌ای داریم برای تعمیر کردن یک سیستمی که به خاطر اینکه این به صورت روزانه ازش استفاده میشه و ما می‌خوایم اختلالی توی سرویسمون ایجاد نشه، توی شب می‌خوایم انجامش بدیم. پس یک تقویم شبکاری به فرض باید داشته باشیم تا هر وقت وظایفی از این شکل داشتیم اون تقویم رو بهش تخصیص بدیم و افراد بخوایم که توی اون ساعت‌ها به انجام اون وظیفه بپردازن. پس تقویم برای استفاده فرد یا گروه خاص با حالت زمان کاری خاصه یا وظایفی که به شکل خاص ایجاد میشن توی پروژه. من روی دکمه اوکی کلیک میکنم. این تقویم با این تعریفی که انجام دادیم ذخیره خواهد شد. این امکان وجود داره که شما تقویمی که ذخیره کردین رو بین پروژه های خودتون کپی بکنید یا اون رو در گلوبال تمپلیت ذخیره کنید که هر وقت پروژه جدید ایجاد کردین از اون تقویم قبلی استفاده کنید. یعنی که لازم نیست که هر سری که یه پروژه جدید درست میکنید یک بار هم یک تقویم جدید رو اصلاح بکنید و همه تعطیلات سازمانی توش وارد بکنید. برای این کار ما به سربرگ فایل و سربرگ اینفو میریم. در اینجا گزینه وجود داره به اسم ارگانایزر. روی این که کلیک کنید پنجرهش باز میشه. سربرگ کلندرز، شما تقویم شرکت رو که توی پروژه جابجایی وجود داره میتونید کپی بکنید توی قسمت گلوبال که توی همه پروژه‌ها استفاده بکنید. در مورد روش کار کردن با ارگانایزر ما بعداً صحبت میکنیم. پس خیالتون راحت باشه که شما هیچ وقت لازم نیست که یه تقویم رو بارها به تعداد پروژه هاتون ایجاد بکنید. یک بار برای همیشه توی یک پروژه ایجاد میکنید و میتونید از اون به بعد در بقیه پروژه ازش استفاده بکنید. خب حالا نوبت به این میرسه که ما گزینه‌های تقویم رو ویرایش بکنیم. در همین قسمت فایل ما به آپشنز میریم و در سربرگ اسکیجول این گزینه‌ها رو بررسی می‌کنیم. در صورتی که می‌خواید گزینه‌های تقویم رو برای همه پروژه‌های جدیدی که از این به بعد دارین ویرایش بکنید، All New Project رو انتخاب می‌کنید و این قسمت رو ویرایش می‌کنید. و در صورتی که فقط مربوط به این پروژه است، اسم پروژه‌تون رو از اینجا انتخاب می‌کنید. خب بذار اینجا شروع بکنیم. ساعت‌های روز به صورت پیش‌فرض عدد 8 انتخاب شده. این 8 به چه معناست؟ به این معنی که در صورتی که شما تقویمتون 8 ساعت کاری در روز رو داره، شما همینجا عدد 8 رو باید انتخاب بکنید. یعنی وقتی به نرم افزار جلوی یک وظیفه میگین وظیفه 3 روز طول میکشه، 3 تا 8 ساعت رو به عنوان کار اضافه میکنه. اما اگه تقویمتون 7 ساعت کاری در روز باشه یا 9 ساعت باشه، این عدد متفاوت میشه و شما یک رفتار عجیب غریبی از نرم افزار میبینید. پس حتما باید یک سینکی برقرار بشه بین عددی که اینجا برای ساعت‌های یک روز میزنید و عددی که توی یک تقویم تعریف شده. همینطور برای اینها در صورتی که از W که مخفف ویک هست توی دیوریشن استفاده میکنید، باید این عدد رو درست تعریف کرده باشین. 40 به این معناست که 5 روز کاری داریم و هر روز 8 ساعت. 5 8 تا 40 ساعت در هفته. در صورتی که مثلا شما 6 روز کاری دارین، 6 8 تا این عدد باید به 48 تغییر پیدا کنه. و همینطور برای ماه شما تعریف میکنید در هر ماه چند روز رو دارید. به صورت پیش‌فرض 4 هفته 5 روزه یا 20 روز تعریف شده. این عدد برای حالتی که شما 6 روز کار میکنید میتونه 24 باشه. پس این تعریف بر اساس تقویمی که پروژه ازش استفاده میکنه. در صورتی که شما از تقویم پیش‌فرض 8 ساعته و 20 روز در ماه استفاده میکنید، به این گزینه‌ها دست نزنید.
دیفالت استارت تایم و اند تایم برای هر وظیفه هم همونطور که می‌بینید اگه این ساعت‌ها جلوی وظیفه وارد نکنید هم عدد 8 و 5 هست که سر و ته شروع ساعت کاری ما خواهد بود که توی تقویم همین ساعت‌ها یادتون باشه وارد کردیم. 8 تا 12 بود، 1 ساعت استراحت و 1 تا 5. پس 8 تا 5 ساعت کاری ما خواهد بود. پیشنهاد میکنم این ویکس استارتس آن یا روزی که هفته شروع میشه رو در حالت ساتردی قرار بدین. قاعدتا شروع هفته تو ایران شنبه هستش. البته این تاثیر روی زمانبندی و هیچی نداره، اصلا مهم نیست، مخصوصا یا ماه مالی شما، چون استفاده مالی از این نرس‌ها نمیخوایم بکنیم. ولی اگه بخواید استفاده بکنید حتما این تقویم رو، این تنظیمات رو درست تعریف کنید. حتما شنبه باشه و اگه ماه شروع سال مالی شما ماه دیگه ای هست، اون ماه رو اینجا انتخاب بکنید. خب وقتی این تنظیمات هماهنگ شد با اون تقویم که شما برای پروژه تعریف کردید، میتونید اوکی رو کلیک بکنید. خب همینطوری که دیدین پس تقویم جایی هست که شما ساعت‌های و روزهای کاری و غیر کاری رو برای منابع یا وظایف خاص تعریف می‌کنید و بعد از اون باید تو قسمت آپشن ها به نرس‌ها بفهمونید که چطور دیوریشن یا مدت زمان وظیفه رو برای هر منبع تبدیل کنه.